تو این ویدیو قراره در مورد هایلایت تیبل ها صحبت کنیم. یکی از موارد بسیار مهم واسه مبحث کال سنتر اینه که بیاد تریس کنه، بیاد بررسی بکنه میزان فروشش رو، بیاد بررسی بکنه میزان تماس‌های ورودیشو توی ساعات مختلف و تو روزهای هفته، که بدونه چه روزهای بیشترین تماس رو داشته که بتونه حالا نیروی اضافه بکنه، بتونه سورسی اضافه بکنه که بتونه این حجم کاری زیاد رو هندل کنه. خب هایلایت تیبل تو این سناریویی که ما داریم خیلی گزینه خوبی هست و میتونیم توش به راحتی این موضوع رو ببینیم. بریم توی نرم افزار و ببینیم چجوری میتونیم از این هایلایت تیبل استفاده بکنیم که بفهمیم بیشترین ورودی تماس ما کجاست. حالا دیتایی که ما داریم چون به صورت سمپل هست، ما نمیتونیم فوکسمون رو بذاریم روی موضوع ساعت و خب میزان تماس های ورودی، ولی خب رو همین سمپل هم با هم دیگه یک سناریو رو چک میکنیم و ببینیم که چجوری میشه از هایلایت تیبل استفاده کرد. بریم توی نرم افزار. ما اینجا نیاز داریم اول از این وقتی شومی رو که باز میکنید میگه یه دونه یا بیشتر بهم دایمیشن بده و یه دونه هم مجر بهم بده. خب من میام چیکار میکنم؟ میگم یک تاریخی دارم که به صورتی میتونیم اینجا روزانه باشه، ویک نامبر باشه، هفته، عدد هفتهتون در سال، یا بالاتر میتونیم از حالت ویک نامبر و ویک دی استفاده بکنیم. وقتی اینو میذاریم حالت ویک دی، روزهای هفته رو به من میده. این نکته اولش. نکته دوم میایم سیلز رو هم قرار میدیم. درسته، هایلایت تیبل باز میشه، وقتی ازش استفاده میکنیم میزان فروش ما رو در هفته داره نمایش میده. من میخوام میزان فروشم رو در هفته مورد بررسی قرار بدم. خب میایم چیکار میکنیم؟ از همینجا بچه‌ها هر جایی که خواستید یک فیلدی رو توی کالم یا رو انداختید و خواستید ازش کپی بگیرید، فقط کافیه کنترل نگه دارید، درگ کنید و اون جایی که نیاز دارید رها کنید. درست شد؟ اون جایی که نیاز دارید. حالا اینجا داریم چیکار میکنیم؟ در مورد خود هفته ها صحبت میکنیم. میگیم آقا ماهانش کن ببینیم چه شکلیه. حالا ماهانه توی هفته مختلف به صورت تجمیعی داره نشون میده. به صورت اینتایر ویوش میکنم. خب میبینید که داره کامل برای من نمایش میده، اما اینجا ما نیاز داریم که یک سورتی رو هم انجام بدیم. رنگ بندی رو هم شما اینجا میتونید به راحتی دستخوش تغییر بکنید با اون چیزی که نمایی که رنگی که دوست دارید. ما طبق روال قبل میایم بچه، اگر ویدیوی کالر تو مبحث مارکس رو ندیدید از لینک بالا میتونید روش کلیک کنید و این ویدیو رو حتما ببینید. خب همون رد تو گرین رو میذاریم، میایم رنگش رو تغییر میدیم و سمتش هم رنگش رو تغییر میدیم به رنگ دلخواهی که میخوایم و یوزفول کالر رنج رو هم میزنیم. الان میزان فروش رو داره به من نمایش میده. حالا تعداد فروش رو من بخوام ببینم چی؟ یعنی من میام اینجا و روی کالر، روی میجرش میگم بیا از کانت استفاده کن. تعداد فروش توی چه روزهایی بیشتر بوده؟ رنگ رو نگاه کنید. حالا عدد رو هم ما میتونیم اینجا دخیل بکنیم. من میام اینجا از خود کوانتیتی بچه استفاده میکنم. درست شد؟ از خود کوانتیتی استفاده میکنم و عدد کوانتیتی رو هم روی لیبل قرار میدم، اما دیگه به سیلز احتیاجی ندارم. دوباره میایم رنگ بندی رو واسش مشخص میکنیم، رد تو گرین
و useful color range رنگاشو تغییر میدید به اون چیزی که دوست دارید. حالا میتونید از یک طیف رنگی استفاده کنید، هیچ مشکلی نداره. فقط این مبحث چون مبحث استوریتلینگ هستش و داستان سرایی داده است و شما باید با رنگ ها صحبت کنید، حتما باید یادتون باشه که از چه نوع طیف رنگی میخواید برای داشبوردتون استفاده بکنید. خیلی راحت دارید میبینید کمترین ها، بیشترین ها توی چه ماهایی، چه روزهایی کاملا مشخصه و داره بهتون این دید رو میده. البته شما اینجا میتونید از روزهای هفته و میزان تماسهای ورودیتون هم استفاده بکنید تو مبحث کال سنتر، یا اگر توی حوزه انبارداری هست شما میتونید میزان درخواست کالا از انبار توی هفته های مختلف ببینید که بیشترین ترافیک کاری شما برای چه روزهایی چه ساعتیه. اگه من ساعتم داشته باشم خیلی راحت تر میتونم این موضوع رو مشخص کنم. خب اینجا الاینمنتش هم میایم کاملا وسط چین میکنیم و اگر اطلاعات دیگه نیاز دارید میتونید روش قرار بدید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.